Avila Romiko, Oshaloche, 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 Oshaloche. کسایی که هر شب
با تو که باشم غمی ندارم کافیه واسم کمی ندارم با تو تونستم برم همین میخنده امشب بره من از آن مایه ناز یارد کن گلی به صبح دستان انداز ای روشنی صبح نشه
ظلمت شب با من بیدار بساز امشب شب مهتابه حبیبم رو میخوام حبیبم اگر خواب هر جا میرم یادم همیشه اگه سرزم جدا نمیشه هر جا این سفر خدایه اما دلم رضا نمیشه لالالای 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 تو در این سفر خدایا زلزلا نگرد دارش که دل امیدوارم به خیال او نشسته شبیه از طرز فرامش روی میخانه نشستم دیدم از بخت سیاهم در میخانه ببسته فقط آرزو همینه که تو از سفر بیایی نکنه یه وقت بمیره دلم از غم جدایی خوب زدم. زنگ می‌زنی بهشون.